فصل سوم. ابن مشغله هم گاهی گرفتار بیکاری های طویل مدت می شود و خیلی قصه می خورد. ابن مشغله می گوید با اینکه در طول تاریخ این سرزمین خیلی کارها کردند که عشق به جامعه سربازی و عشق به کسانی که در این جامعه می روند کاستی گیرد، من همیشه آن را بسیار دوست داشتم و خود را گاه در خواب و گاه در رویا در این جامعه جای گرفته دیدم. عشق به نظام چیز غریبی بود که از کودکی در من وجود داشت و همچون عشق به این خاک خوب هرگز نمرده بود و به همین دلیل خروج از دانشکده حقوق چیزی را خراب نکرده بود. داوطلب خدمت سربازی شدم. خودش 2 سال بود در امان از شر بیکاری و یا دائما در جستجوی کار بودن. آنها که در قرعه کشی شرکت می کردند و خیلی زیاد بودند، ما داوطلبان سربازی را خیلی دوست داشتند و ماچ می کردند، چرا که بار آنها را داوطلبانه بر دوش می کشیدیم و راضی هم بودیم. اما در آن سال دست بر قضا و برای نخستین بار مردی چند ستاره بر دوش بر سکوی وسط باغ شاه رفت و فریاد کشید: داوطلب بی داوطلب، داوطلبی تمام شد. مگر ارتش یتیم خانه و گداخانه است که یک مشت آدم گشنه گدای بلا تکلیف بیایند و داوطلب خدمت مقدس سربازی بشوند و بقیه راست بگردند و عشق کنند؟ نه خیر، داوطلب ها بروند توی صف. برای همه قرعه کشی میکنیم. لزومی ندارد که بچه ننه ها، ناز پرورده ها کنار بکشند و یک مشت آدم بیکار وامانده به خدمت بیایند. بروید توی صف همگی. خب این هم خودش حرفی بود. معافی را مهر کردند و دادند دستمان. و ابن مشغله میگوید حالا استخدام در خیلی جاها ممکن بود، فقط میبایست آن خیلی جاها وجود داشته باشد که نداشت. پس سفر بود و بازگشت. این بار به دانشکده ادبیات رشته ادبیات انگلیسی رفتم که ابداً دلخواهم نبود. این بیشتر جنبه شوخی داشت تا میل به کسب دانش. درس و مدرسه را دیگر دوست نداشتم و در همین زمان بود که سازمان انتشارات طرفه را به راه انداختیم. این یکی گرچه شغل نبود، پی و پایه خیلی کارها بود. گروهی از نویسندگان و شاعرای جوان و بینام و نشان دور هم جمع شدیم. پولهایمان را روی هم گذاشتیم و طرفه را درست کردیم و پشت سر هم کتاب و مجله چاپ کردیم. آن وقتها اینقدر مشکل نبود. کتاب ها و مجله ها به 10-15 تا رسیده بود که به فکر افتادیم شرکتمان را به ثبت بدهیم. این کار را اسماعیل نوری علا بر عهده گرفت. او رفته بود به اداره مربوطه و گفته بود می‌خواهیم یک شرکت انتشاراتی را به ثبت بدهیم. گفته بودند این کار خیلی مشکل است. دوندگی زیاد دارد و دردسر زیاد. اسماعیل گفته بود اما ما تا به حال 15 تا کتاب چاپ کرده ایم. مسئول مربوطه ناگهان از جای پریده بود و فریاد کشیده بود پس دیگر اینجا آمده اید چه کار؟ شما ثبت داده خدایی هستید، بروید پی کارتان. و اسماعیل هم آمده بود پی کارش. و بعد از چندی سازمان انتشارات طرفه را برچیدیم. شرح مفصلش را اسماعیل در جایی داده است، اما من باید یک نکته را اضافه کنم و اقرار که میراث این شرکت به دست من افتاد. 15 تا کتاب و مجله که به تدریج مشتری هم پیدا می کرد. همه طرفه‌ای ها، محمد علی سپانلو، اکبر رادی، نوری علا، احمد رضا احمدی و بعضی های دیگر آهسته اسم و رسمی پیدا می کردند. من تا مدتها گنجشک روزی بودم
و با جمع کردن پول از کتاب فروشی ها روزگار می گذراندم. در حقیقت من به همه بچه های طرفه بدهکارم. آقایی می کنند که سهمشان را نمی خواهند. و بعد نخستین شغل رسمی من از راه رسید. یکی از دایی جانها که معمولاً توی همه فامیل ها وجود دارند، فقط بعضی هایشان عمو جان هستند و بعضی هایشان دایی جان، کاری در یکی از بانک ها برایم پیدا کرد و مرا به عنوان صندوقدار و حسابدار همان بانک فرستادند به یکی از بزرگترین هتل های تهران. چه کیفی داشت! کمک کارگر دیروزی حالا توی سالن بزرگ هتل قدم میزد و سیگار دود میکرد. با مشتری های گرانقدر و والا مقام انگلیسی حرف میزد و از اینجور کارهای مهم میکرد. من نمیخواهم در این کتابچه جز درباره مشاغلم و آنچه به این شغلها مربوط میشود درباره مسئله دیگری حرف بزنم. اما ذکر این نکته به دلایل دادگاهی فراوان در همین جا ضرور است که به مجرد احساس تأمین ازدواج کردم با حقوق 900 تومان در ماه، روزی 10 ساعت کار بدون جمعه، عید و عزا. هیچ چیز نداشتم، واقعا هیچ چیز، حتی یک گلیم، آن هم پس از چند سال زندگی مجرد و جدا از خانواده. اما چرا مقداری یک دندگی و لجبازی داشتم. به گمان من هر آدمی را کله شقی هایش می سازد، یعنی به اعتبار مقدار کله شقیش آدم است. البته منظورم خودخواهی هایش نیست. حساب خودخواهی از غرور به کلی جداست و کله شقی جزئی از غرور است. جزء مشاهده شدنی غرور است. آدم خودخواه آدم درمانده مفلوک تو سریخور بدبخت سیاه روزی است که تن به هر جور نوکری می دهد. به این دلیل که فقط خودش را می خواهد و هیچ چیز توی دنیا به اندازه وجود خودش و زنده ماندن خودش برایش اهمیت ندارد. به این ترتیب شرف هم برایش اهمیت ندارد. اخلاق هم برایش اهمیت ندارد. سلامت روح هم برایش اهمیت ندارد. خانواده و دوست و میهن و ملت و مردم هم برایش اهمیتی ندارند. پای شما را 1000 بار میبوسد به این دلیل که میترسد مبادا به خود او صدمه‌ای بزنید. در جایی بحث مفصلی درباره تفاوت‌های بین دو واژه غرور و خودخواهی کردم و به همین دلیل حالا کوتاه می آیم. من آدم‌های واقعاً تنومندی را دیدم که تا شده، خم شده، فرو افتاده، سر به زیر، له شده، با موهای فلفل نمکی و چشمهای پر از مکر و حیله به شکلی جلوی رئیسشان ایستاده‌اند که انگار آمده‌اند تا به طور نامشروع تقاضای 10 شاهی پول نقد بکنند و وقتی حرف میزنند با صدایی مثل وزوز دوردست مگس‌های طلایی، صدایی که میبایست با گازنبر از ته چاه گند گلویشان بیرون کشیده شود تا شنیده شود، واقعاً ترحم و شفقت انسان را برمی‌انگیزند. اینها آدم‌هایی هستند خودخواه که دست بر قضا هیچ رئیس خوبی هم دوستشان ندارد و فقط از گرده آنها کار می‌کشد. البته یک رئیس عاقل در یک نظام بوروکراتیک هیچ وقت آدم‌های کله شق را هم دوست ندارد و چه بهتر. اما آدم کله شق مغرور آدمی است که به خاطر هدفی، ایمانی، اعتقادی، باوری حاضر است به راحتی تمام زندگی و خودش را فدا کند. بنابراین یک آدم مغرور و یک آدم خودخواه هیچ وجه تشابهی با هم ندارند و حتی در تضاد با هم و در مقابل هم هستند. فقط یک مسئله هست و آن اینکه آدم‌های خودخواه به دلیل ذلیل بودن بیش از حد و آگاهی بر این ذلت معمولاً رسمشان است که آدم‌های مغرور و کله شق را خودخواه معرفی کنند. تا از این رهگذر
به خودشان اهمیت و اعتباری بخشیده باشند و راه و رسم خودشان را توجیه کرده باشند. به هر حال حرفم این بود که هر آدمی را کله شقی ها و یک دندگی هایش می سازد. هر سازش یک عامل سقوط دهنده است. حالا چه مقدار باعث سقوط می شود مربوط است به نوع سازش و منظور من از سازش فدا کردن یک باور و اعتقاد است، در زمانی که هنوز به صحت آن باور و اعتقاد ایمان داریم. کله شقی زندگی را به طرز خاصی شیرین و دردناک می کند، اما گذشته از مزه زندگی به آن مفهوم می دهد، رنگ می بخشد و شکل قابل قبول و ستایش می دهد. آدم کله شق و نخودخواه یادتان باشد آنقدر راحت می خوابد و آنقدر خوابهای خوب می بیند که همین و فقط همین به زنده ماندن می ارزد. آدم کله شق توی بیشتر قمارها می بازد، اما باختن آزارش نمی دهد، چون چیزی را می بازد که واقعاً برایش اهمیت ندارد و چیزی را توی قلبش نگه می دارد که عزیز و فدا نکردنی است. آدم کله شق در بعضی شرایط خاص اجتماعی از 100 در که وارد بشود از 90 در با تیپا بیرونش می اندازند، اما در عین حال که عصبانی و ناراحت است یک جور رضایت عمیق‌تری در وجودش حس می کند. انگار که وسط یک تابستان داغ سوزان کویری از پی ساعتها تشنگی یک کاسه پر از آب و یخ یا شربت بهلیمو به دستش دادند. آدم کله شق باج نمی دهد، باج نمی گیرد، دزدی نمی کند، با دزدها کنار نمی آید، به دوستانش و میهنش خیانت نمی کند. برای هر بیگانه، هر دشمن و هر ارباب دم تکان نمی دهد. بد را به انواع، اقسام، درجات و طبقات مختلف تقسیم نمی کند تا چند نوع و چند درجه و چند طبقه از بد را قبول داشته باشد و چند طبقه و درجه و نوع را رد کند و همیشه بگوید خب این کار خیلی بد نیست، یا میدانی این پولی که من گرفتم حالت رشوه و باج ندارد، یک جور کارمزد است، بد نیست و الی آخر. ابن مشغله به دلایل دادگاه بسند بیش از این درباره آدم کله شق توضیح نمی دهد، اما یک نکته را اضافه می کند و آن این که همیشه دلش می خواسته واقعا کله شق باشد. البته در بسیاری از مواقع هم ادای آدم‌های کله شق را درآورده، چرا که واقعا قدرت روحی و جسمی لازم را برای یک دندگی و غرور نداشته، اما از آنجا که به راستی کله شق بودن را دوست داشته، از اینکه ادای آن را درآورده احساس خجلت نمی کند. او فکر می کند با میل و رغبت ادای چیزی را درآوردن نزدیک شدن به آن چیز است. شکی نیست که بسیاری از ما آدم‌های ضعیفی هستیم، فقط باید با تمام وجود و صمیمیتمان قدرت را دوست داشته باشیم تا بتوانیم به آن نزدیک بشویم. خب حالا برمیگردیم به بحث درباره زندگی مشترکی که شروع کرده بودم. در آستانه ازدواج اعلام کردم که هیچ نوع هدیه‌ای را از خانواده خودم قبول نمی کنم. 6 تا لیوان و 6 تا استکان با زیر استکانی و ظروف بدلی اعلا و لوسترهای زشت بدرنگ و رادیو ترانزیستوری و سماور نفتی و چراغ خواب و پتوی مخمل فلانجا و همه اینها مال خودتان. هدیه نمیخواهم مگر زور است. اگر به دیدن من و زنم میایید دست خالی بیایید و الا از دم در برتان میگردانم. من نمیخواهم توی 2 تا اتاقم پر از آشغالها و یا حتی جواهراتی باشد که من و زنم آنها را انتخاب نکرده ایم.
من یا عرضه آن را دارم که خودم با دست خودم و با کمک زنم زندگی را درست کنم و یا عرضه‌اش را ندارم که بهتر از خجالت بکشم و با امید به کادوهای بسته بندی شده آن نازنین ها دست به چنین عمل خطیری نزنم. یک عمو داشتم که همیشه رسمش بود به تازه عروس‌ها و تازه دامادهای فامیل یک کادوی بزرگ بدهد، یعنی یکی از لوازم اساسی زندگی را. همیشه هم وقتی سر صحبت باز می شد خیلی صمیمانه و بدون تظاهر می گفت ببین، من به حسین یک یخچال دادم، به علی یک تکه فرش، به تقی یک فر 4 شعله، به مهری یک کمد و میز توالت، به فخری یک سرویس 98 بارچه چینی، به فلانی فلان، به فلانی فلان، به فلانی هم فلان. و تو عزیزم خیلی راحت بگو چی کم داری یا چی لازم داری. او فهرست کامل تمام کادوهایی را که داده بود به یاد داشت و تا فرصتی پیدا می شد آن فهرست را مرور می کرد. مبادا چیزی را از یاد ببرد و نتواند امتحان بدهد و نمره خوبی بگیرد. به من هم تلفن کرد و گفت نادر جان مبارک است انشاءالله، ما می خواهیم بیاییم دیدنت، بی خجالت بگو چی لازم داری. من میدانی که به حسین صدایم را انداختم توی دماغم و با لحنی لاتی و زننده‌ای گفتم عمو جان فقط در صورتی که محبت کنید و با 2 شاخه میخک به دیدن من و همسرم بیایید می توانید برادرزاده فقیر و نازنینتان را سرافراز بفرمایید. هدیه را بگذارید برای وقتی که همه چیز داشتم. آن وقت می توانید واقعا یک چیز گران و غیر لازم برایمان بیاورید. خب عموی خوبی بود و هست. سعی کرد حالی من کند که این یک سنت قدیمی خیلی مامان است و اصلا معنی کمک به فقرا و اعانه ندارد. من هم گفتم این سنت را به زور که اجرا نمی کنند ها؟ گفت نه عزیزم، هر طور که تو راحت باشی. گفتم من از قوم و خویش هایی پذیرایی می کنم که با دست خالی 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 و احتمالاً چند شاخه گل به دیدنم بیایند. همین. بعدها که زندگیم تا حدی رو به راه شد و چیزی کم و کسر نداشتم، عقیده‌ام به کلی عوض شد. فکر می کنم که یک مرد با اتکای به نفس خیش ازدواج می کند، اما می تواند زندگی مادی خودش را با کمک نزدیکانش به شکلی خوب و لذت بخش آرایش کند. من در حقیقت بیمار گذشته هایم بودم و به همین دلیل می ترسیدم که در پشت شادی هدیه دادن چیزی تحقیرآمیز وجود داشته باشد. اما راستش هنوز هم خوشحالم که از آن عموی نازنین مهربان چیزی نگرفتم، چون پس از آن ضمن قرائت فهرست متولش میگوید فلانی فلان چیز را گرفت، فلانی فلان چیز را، و فقط نادر پسر عطاخان بود که هیچ چیز نخواست. او هم غیر عادی است، میدانید؟ آدم یک دنده و کله شقی است. شما نباید از او تقلید کنید. زندگی سخت بود، خیلی سخت. جوان بودم و مملو از نیروی کار. بانک را با موافقت همکارم یک روز در میان کردیم. یک روز از صبح ساعت 6 تا 10 شب من میماندم و یک روز به همین ترتیب همکارم و برای روزهای خالی به دنبال کار گشتم. مثلا دانشجو هم بودم. بعضی شبها پس از تعطیل بانک به چاپخانه می رفتم و به کارهای چاپی می رسیدم و برای آن روزهای خالی به یاری دوستی کاری در بازار پیدا کردم. میرزایی یک حجره فرش فروشی. صاحب حجره فرش‌های کهنه صادراتی می خرید و به مشتری‌های خارجی می فروخت. این آدم هم خیلی قابل ملاحظه بود و اگر نه به اندازه آن صاحب موقوفه، لااقل به اندازه قهرمان کتاب خسیس ارزش مطالعه داشت. گفتگو درباره بانک را موقتا رها می کنم و به حجره فرش فروشی می پردازم. صاحب حجره مردی بود بسیار متمول و متمکن. همه چیز داشت و خیلی هم پیر بود. گفتم همه چیز داشت
و می افزایم که بیش از همه چیز حرص. خدای من، اینها چطور آدم‌هایی هستند و چرا اینطور هستند؟ آیا برای این سوال جوابی نمی‌توان یافت؟ آیا تا ابد اینطور آدم‌ها به دنیا می‌آیند و دنیا را به گند می‌کشند و در گند نگه می‌دارند؟ او مؤدب بود و سخت آقامنش. به جای ببخشید از واژه فرانسوی پاردان استفاده می‌کرد و به جای خیلی خوب و قشنگ از تربن و ترژولی. خیلی هم راحت این کار را می‌کرد. چندین سفر به فرنگ رفته بود. چند میلیون تومان از مشتریهای فرنگیش طلبکار بود و این آدم برای نگهداری حسابهای تجارتخانه‌اش 3 دفتر داشت. یکی درست حسابی، قیمت فرش‌ها را به همان قدر که می‌خریدیم عیناً در این دفتر می‌نوشتیم و خرج‌ها را هم عیناً می‌نوشتیم. دفتر دوم برای گمرک بود و مالیات، به خصوص برای گمرک. در این دفتر قیمت‌ها را 1/5 و 1/10 و گاهی باز هم کمتر می‌نوشتیم. یعنی فرشی را که می‌خریدیم 1000 تومان در دفتر اول وارد می‌کردیم، فرش کهنه کرمان قیمت خرید 10,000 ریال و در دفتر دوم می‌نوشتیم فرش پاره و مندرس بیجار قیمت خرید 1,000 ریال و دفتر سوم وظیفه مقدس دیگری بر عهده داشت. این دفتر را طوری تنظیم می کردیم که بشود به مشتری فرنگی نشان داد و قسم خورد به تمام مقدسات که این دفتر واقعی خرید است و قیمت خرید فرش ها عیناً در آن یادداشت شده. در این دفتر قیمت ها را 2 یا 3 برابر قیمت واقعی خرید می نوشتیم. حالا مجسم کنید که یک مشتری قدیمی این تجارتخانه مثلا از آمریکا وارد ایران شده و آمده به سر وقت آقا. خب سلام و تعارف و روبوسی و این حرفا و بعد چای بازاری و شوخی و خنده و یادی از گذشته و گذشته ها و بعد ورق زدن فرش ها. موسیو نادر لطفاً آن دفتر خرید را بیاورید موسیو ژان والژان ملاحظه کنند. منظورم دفتر سوم بود. موسیو ژان والژان، شما مرا میشناسید. من هیچ چیز را از شما پنهان نمی کنم. من و شما یکی هستیم. ما به کمک هم به اینجا رسیده ایم. من باور کنید موسیو ژان والژان، در این سن و سال این همه زحمت میکشم فقط به خاطر شما و ارزشی که برای دوستی شما قائلم. من میدانم که شما باید جنس جور داشته باشید. اگر شما و فقط شما نبودید من این کار را تعطیل میکردم. فرش کهنه خیلی خیلی گران شده. روز به روز هم گرانتر می شود. این کار دیگر صرف ندارد. واقعا ندارد. باور کنید موسیو ژان والژان، قسم می خورم. من پیر شده‌ام و دیگر قادر به کار کردن نیستم. اگر شما موافقت کنید من چند ماهی برای استراحت می آیم آمریکا. من خیلی خسته شده‌ام. موسیو نادر، دفتر را بدهید دست موسیو ژان والژان. اوه، مهم نیست موسیو نادر، ایشان می توانند ببینند. موسیو ژان والژان، می دانید موسیو نادر از این نظر تعجب کرده که من هیچ وقت دفتر خرید را نشان مشتری نمی دهم. اما شما مشتری من نیستید. این حجره مال خود شماست. بله موسیو نادر، بدهید دست آقا. عیب ندارد، ایشان با دیگران فرق دارن. بده پسرم، بده. خدای من، خدای من، خدای من، مگر می شود؟ من می دانم که این چیزها را که می نویسم خیلی ها می دانند. اما فکری هستم که چرا نمی نویسند؟ چرا نمی گویند و باز نمی گویند؟ چرا پی نمی گیرند و به جایی نمی رسانند؟ و نکته جالب و دردناک این است که ما را که می خواهیم این چیزها را بنویسیم و تا حد ممکن و تا آنجا که ازمان برمی آید به بهتر شدن هر چیز که قابلیت بهتر شدن را دارد کمک کنیم، نااهل می شناسند.
یعنی ما آدم هایی که هیچ چیز به جز یک شیشه جوهر پارکر و یک قلم فضول نقنقو نداریم و هیچ کس نمیتواند، البته اگر عقل داشته باشد، در عشقمان به این خاک شک کند، مقاصد بدی داریم. اما آن بابا با 3 دفتر تقلبی و میلیون ها ثروت که حتی نمیداند با آن چه کار بکند و با فکر اینکه حداقل گمرک و مالیات را بپردازد، آدمی است نازنین و موافق و مطلوب. در کجای دنیا این استدلال را میپذیرند؟ و تازه گیریم که بپذیرند. در ماهیت مسئله که تغییری پیدا نمی شود. مگر ما نباید در سلامت بخشیدن به جامعه خودمان سهمی داشته باشیم؟ مگر نباید عیب را در هر کجا که هست نشان بدهیم و آنقدر انگشتمان را روی آن بگذاریم که بشکند و قلم شود؟ دلم می‌خواهد بدانم که یک نویسنده اگر به این نکته ها نپردازد و معایب موجود در جامعه اش را ننویسد چه کار باید بکند؟ شما که مطمئناً مدعی این نیستید که اینجا بهشت مطلق است و کمترین عیبی در هیچ کجایش وجود ندارد، بله؟ و از این گذشته شما دزدی فلان تاجر را پنهان می کنید که چه؟ که هیچ کس نفهمد؟ نگاه کنید و ببینید که همه می دانند و می فهمند، از شرق تا غرب. پس برای آنکه همه دنیا بدانند که اینجا در این سرزمین مقدس گفتار پندار کردار نیک واقعاً تاجر دزد وجود ندارد، باید واقعاً وجود نداشته باشد. باور نمی کنید؟ عیب ندارد، بعدها باور می کنید. از اینها گذشته فراموش نکنید که ما با این جور نوشته ها خودمان را حسابی گرفتار می کنیم. گرفتار قدرت همان آدم های 3 دفتری که خیلی کارها می توانند بکنند. پس این ماییم که با نوشتن زندگیمان را مغشوش می کنیم و خودمان را توی دردسر می اندازیم. و ماییم که قبول می کنیم احتمال دارد بزرگ شدن بچه هایمان را نبینیم، عروسی آنها را و زندگی خوش آنها را. پس ما چگونه می توانیم با چنین گذشتی نااهل و بدمقصود باشیم؟ من از آن حجره تنها قصه خداحافظ داستایوفسکی را به یادگار آوردم و کار را تعطیل کردم. حالا برمیگردم به بانک. کار بانک بد نبود، چون انگلیسی حرف زدن اجباری کمک به درس و مشقم میکرد. دانشکده که نمی رفتم. ماهی 1-2 روز سری می زدم و خودی نشان می دادم. ضمناً بانک جای آرام و خوبی برای نوشتن بود. هنوز هم خیلی از چیزهایی که چاپ می کنم مال همان دوره است. اما حقوق بانک کم بود و زندگی روز به روز سخت تر می شد و گرانتر. کرایه خانه‌ام را پدرخوانده‌ام می داد. حساب او از دیگران جدا بود. از او همه چیز قبول می کردم. برایم فرقی نمی کرد. پرداختهایش طوری نبود که شکل اعانه داشته باشد. حتی ازش پول دستی هم می گرفتم. خیلی راحت. اما چندی بعد همسرم در آن پرداختها رنگی از اعانه دید. او معتقد بود که بالاخره باید ثابت کنیم که می توانیم روی پای خودمان بند بشویم. او می گفت من خجالت می کشم. حرف خود مرا می زد. رد کردنش ممکن نبود. یک باره کمک های پدرخوانده ام را هم قطع کردم. ما ماندیم و ماهی 900 تومان حقوق من، 400 تومان حقوق معلمی زنم و البته درآمدهای گاهی از طریق نوشتن و چاپ کتاب. اما زندگی روز به روز سخت تر می شد. ارقام بدهی حرکتی سعودی را طی می کرد. همه طلبکار بودند، حتی گلفروش. مجلل زندگی نمی کردیم به هیچ وجه، اما ساده زندگی کردن هم کار ساده ای نبود. بیش از نیمی از مجموع درآمد ما را کرایه خانه می بلعید. ظالمانه و غیر منطقی بود. کار معلمی که همسرم بسیار دوست داشت
او را از پای در می آورد و کار بانک یک نواخت و بدون وقفه بود، بدون جمعه و عید و عزا. شبها ساعت 10 یا 11 و دیرتر می رسیدم منزل. ما می خندیدیم و از آینده این مطبوع سخن می گفتیم. ما مستقل شده بودیم. پدرخوانده هم کنار رفته بود. او تکیهگاه ما بود برای زمان خستگی، اما ما می کوشیدیم که خسته نشویم و همین کوشش دائمی خسته و خسته ترمان می کرد. با این همه می گفتیم وضع بالاخره رو به راه می شود. به زنم می گفتم اگر کار تصحیح متن باب شود وضع ما خیلی زود رو به راه می شود. من قدرت تصحیح متن را دارم و او هم قبول می کرد. عادت کرده بودیم که خواب و رویا را جزئی از واقعیت بدانیم. واقعیتی که اگر متعلق به امروز نبود در فردا جای استوار و محکمی داشت. می گفتیم خیلی ها زندگی بسیار بدتری دارند، آنطور که با زندگی ما قابل مقایسه نیست. و این حرف به ما اعتماد به نفسی آمیخته به اندوه و رنج می بخشید و زندگی روز به روز سخت تر می شد و در همین روزهای خوب و سختی بود که برای نخستین بار پای آزمایش جدی من به میان آمد. فرصتی بود که بدانم تفکرات گذشته زیر درختهای معطر نارنج محصولی داشته است یا نه. کار ما توی آن هتل خرید ارز بود، خرید پولهای خارجی به خصوص دلار، یعنی تبدیل دلار به ریال. از زمزمه‌های طولانی در این باره که چگونه میتوان در چنین شعبه‌ای به آسانی ثروتمند شد میگذرم. 3 سال طول کشید، 3 سال سخت، 3 سال مملو از گرفتاری‌ها و دردسر. اما نقطه اوج این ماجرا در شبی اتفاق افتاد که یکی از مقامات ایرانی هتل مثلا سرپیش خدمت بار به دیدنم آمد. گفتگوی دوستانه را آغاز کرد و درباره وضع زندگی من و درآمدهایم پرسید. من هم جواب دادم. فکر کردم که او هم می‌خواهد درد و دل کند و رفیقی می‌خواهد. گفت می‌دانی که بانک این دلارها را که می‌خرد چند می‌فروشد؟ گفتم بله، تقریباً به همان قیمت که می‌خریم به بانک دیگری می‌فروشیم. ما 1 دلار را 75 ریال می‌خریم و 75 ریال و 1 شاهی می‌فروشیم. گفت پس خرید و فروش دلار برای بانک سودی ندارد. گفتم همینطور است. ما فقط از طریق خرد کردن چک ها و گرفتن کارمزد سودی برای بانک دست و پا می کنیم. گفت ولی دلار نقد یعنی دلار اسکناس که کارمزد ندارد. گفتم نه ندارد. گفت پس خرید دلار نقد برای بانک هیچ سودی ندارد. گفتم تقریبا. گفت هر روز چند دلار اسکناس می خرید؟ گفتم فرق می کند. بعضی روزها 10,000، بعضی روزها 1,000 و بعضی روزها هم کمتر یا بیشتر. گفت پیشنهادی دارم، پیشنهادی که به ضرر بانک هم نیست. گفتم بگو. گفت من هر روز 7,500 تومان میگذارم پیش تو و تو فقط 1,000 دلار را در روز با جیبت بخر، نه با پول بانک. من هم شب به شب آن 1,000 دلار را دلاری 77 ریال از تو میخرم. روزی 200 تومان برای تو میماند و مختصری هم برای من. موافقی؟ از آنجا که لبخند دوستانه و مهربانی روی لبهایش بود باور نکردم که جدی حرف میزند، اما خون توی چشمهایم ریخت. شکی نیست که در این ماجرا ابن مشغله شرافتش را به رخ شما میکشد. تحمل کنید، مهم نیست. بگذارید که او هم مثل همه شبه روشنفکران از فرصت استفاده کند و متظاهرانه نجابت بیریشه‌اش را به نمایش بگذارد. بلند شدم
رفتم جلوی پیشخوان و با همان لحن مهربانی که او داشت گفتم: فقط یک دفعه دیگر به طور جدی قضیه را از اول تا آخر بگو، بعد من نعشت را از اینجا میفرستم بیرون. کمی عقب نشست و گفت: چیزی نگفتم، فکر کن و اگه قبول کردی خبرم کن. تقریبا چیزی نفهمیدم. توی سالن هتل دنبالش میدویدم و همه نگاه میکردند. وضع مسخره مضحکی داشتم. بعدها خودم خیلی خجالت کشیدم. برای رد کردن پیشنهاد یک دزد احتیاجی به نمایش نیست، احتیاجی به تظاهرات نجیبانه نیست، احتیاجی به داد و فریاد و اینکه آی مردم مرا نگاه کنید که چقدر شریفم نیست. و من همه این کارها را با آبروریزی کرده بودم. کسی که نجابت را دکان می کند به نجابت و شرافت خودش ایمان و اعتقادی ندارد. دختری که در اولین برخورد حالی شما می کند که دختر است باید در دختر بودنش شک کرد. چندی بعد منتقلم کردند به شعبه بازار و من درست در همان زمان فارغ التحصیل شدم. پس از 6 سال دوره 3 ساله دانشگاه را تمام کردم و تازه تک ماده‌ای بودم و این حرفا. می توانستند ردم کنند و از دانشگاه بیرونم کنند، اما دکتر براهنی، همین براهنی و مرحوم دکتر صورتگر کمکم کردند. واقعاً کمکم کردند و مرا با یک لیسانس که هرگز فرصت نکردم از آن استفاده کنم از دانشگاه انداختند بیرون. من مدرکم را زدم زیر بغلم و رفتم کارگزینی بانک. خب حالا من تحصیل کرده هستم، کار صندوقداری را از من بگیرید و کار دیگری با حقوق بهتر به من بدهید. ما به کارمندی که لیسانس داشته باشد احتیاج نداریم. دیپلم هم برای سر ما زیاد است. برای شما همه جا کار هست. خدا حافظ بانک، خدا حافظ هتل نازنین من. این آغاز نخستین دوره بیکاری خرد کننده من بود، چرا که دیگر مجرد و ولگرد نبودم. دیگر نمی توانستم دست خالی به خانه بروم و پول یک ساندویچ را از رفقا بگیرم. دیگر روزگاری که با محمود فتوحی توی 2 اتاق زندگی می کردم و خرج خانه را او می داد گذشته بود. حالا زن داشتم و یک دختر که زن هرچند بسیار صبور بود اما صبر خوراک نمی شد. فرصت بی‌نظیری بود تا بدانم که تا چه حد قمار بازم. می توانستم کوتاه بیایم و کار بانک را نگه دارم تا شغل بهتری پیدا شود. اما به زنم گفتم حتی یک روز هم تحمل نمی کنم. و او گفت نکن. وقتی نمی خواهند برایشان کار کنی چه لزومی دارد که آنجا بمانی؟ این نکته بسیار مهمی است که در همین فرصت باید بگویم. البته خیلی ها گفته اند، اما هر کس به سهم خود گفته است و از جانب خود. زن در موقعیت اجتماعی ما خیلی راحت می تواند مردش را به بیراهه بکشاند، ذلیل کند و زمین بزند و خیلی راحت می تواند سر پا نگه دارد، حمایت کند و نگذارد که بشکند و خم شود. کافی است که زن بگوید من از این وضع خسته شده‌ام. چقدر بیپولی، چقدر خجالت، چقدر نمایش و تظاهر به شرافت. آخر شرافت را که نمی شود خورد، نمی شود پوشید، نمی شود تبدیل به اسکناس کرد و کرایه خانه داد. تنها به فکر خودت و نجات نجابتت نباش. ما به آسایش احتیاج داریم. ما هم آدمیم. به خاطر ما از این همه خودخواهی بگذر. روزگار این طور است، همه این طورند. در این صورت لرزیدن قطعی است و احتمال فراوان سقوط وجود دارد. البته اگر زن و بچه‌ات را واقعا دوست داشته باشی. و زن می تواند با لبخندی آرام و مهربان بگوید می گذرد. همه چیز درست می شود.
تو راه درست را انتخاب کن. فکر نان و کرایه خانه نباش. زندگیمان را کوچکتر می کنیم. می رویم توی یک اتاق زندگی می کنیم. با نان و پنیر می سازیم. مگر خیلی ها با نان و پنیر زندگی نمی کنند؟ همیشه که اینطور نمی ماند. این واقعیتی است مسلم که من به تنهایی و بدون یاری زنم هرگز قادر نبودم خودم را سر پا و محکم نگه دارم. من مطلقاً سوپرمن و نجیب زاده نبودم و آنقدرها که نشان می دادم معتقد به پاک ماندن و دزدی نکردن هم نبودم. همیشه متزلزل بودم. کافی بود یک اشاره مرا از راهی که کشان و مردد می رفتم باز دارد و به زندگی دیگری بکشاند. کافی بود برق یک انتظار را در چشمهای زنم ببینم و بلافاصله راهم را کج کنم. کج. کافی بود بدانم که او مثل خواهر خودم دلش می‌خواهد بعضی چیزها را داشته باشد. کافی بود به دخترم یاد بدهد که وقتی بابا آمد بگو بابا چرا عمو دکتر 2 ماشین دارد و ما نداریم؟ چرا دایی هوشنگ تلویزیون دارد و ما نداریم؟ آن وقت من زانو می زدم، خم می شدم، نوکری می کردم، فرو می افتادم و فرو می رفتم آنطور که انگار روی یک صندلی چرخان عظیم نشستم. صندلی چرخانی که باد تشکش آرام آرام خالی می شود و فرو می نشیند. در تمام آن سالها این زنم بود که به جای من مقاومت می کرد و یا مصالح مقاومت مرا می ساخت. آن هم نه با شعار دادن و فریاد کشیدن، بلکه با سکوتی رضامندانه. هر وقت که به او می گفتم این کار را ول می کنم، می گفت ول کن، چه اهمیتی دارد؟ او حتی به ندرت توضیح می خواست. هرگز به یاد ندارم که چیزی غیر معمول از من خواسته باشد. هرگز به یاد ندارم که به رفاه و آسایش دیگران اشاره‌ای کرده باشد. هرگز به یاد ندارم که با مهربانی و کنایه نیشی زده باشد. دیگران می گفتند نادر اهل کار نیست، از زیر هر کاری در می رود، دمدمی مزاج است، احساس مسئولیت نمی کند. اما زنم همه این حرفها را با خونسردی می شنید و سکوت می کرد. هر وقت که صحبت از کار تازه‌ای به میان می آمد، مقدار زیادی شوخی و خنده با آن همراه می شد. یکی می گفت 4 روز دیگر ول می کند. دیگری می گفت این یکی چند ماهه است. دیگران همه حرفهایی برای زدن داشتند. شکی نبود که آنها آسایش مرا می خواستند، اما راه خواستن راه خوبی نبود. و دیگر وقتی مطمئن شده بودم که زنم به من اطمینان دارد، همه چیز را به هم می ریختم. صبح می رفتم سر کار و شب استعفا می دادم. نمی ترسیدم، تازه گردن کلفتی هم می کردم، فریاد هم می کشیدم. البته مسئله این نبود که زنم مرا به ولگردی و لاابالیگری تشویق کند. او می دید که من در هر حال کار می کنم و هر روز 15، 16 و گاه 18 ساعت کار می کنم. شب تا صبح و صبح تا شب. نوشتن رکن اساسی کار من، زندگی من، مسئولیت من و امیدهای من بود. او تنها کسی بود که می دید من وا نمی مانم و ول نمی گردم. خب در این چند سطر نمی توانم ارزش روشی را که زنم داشت بیان کنم، اما می توانم آن را در کتابچه دیگری به تفصیل بنویسم. شاید به درد زن و شوهرهای جوان بخورد. شاید. ما بدون زنان خوب مردان کوچکیم. بعد از بانک 1-2 ماه بیکاری بود و گفتم که خیلی سخت. عاقبت سهامدار اصلی شرکت انتشارات جوانه که خویش زنم بود و من داستان زندگی و مرگ او را در کتاب دیگری از همین مجموعه مردان کوچک به نام ته خط یا تحلیل یک خودکشی نوشتم.
مرا به اداره کتاب فروشی جوانه دعوت کرد. قبول کردم. کتاب فروشی کاری بود که دوست داشتم. فرصتی به من میداد که کتابها را زیر و رو کنم و با جامعه کتابخوان آشنا شوم. اما حقوقش آنقدر نبود که بتوانم کرایه خانه ام را هم بدهم. احتمالاً زنم از ته قلب با کار کتاب فروشی موافق نبود. من در آن زمان 4 کتاب چاپ شده داشتم. شاید فکر می کرد که شوهر نویسنده‌اش پشت دکه کتاب فروشی روزگار خوشی نخواهد داشت. اما مخالفتی هم نکرد. چند ماهی کار کردم. خیلی خوب بود. 5 تا کتاب هم برای جوانه منتشر کردم. کتاب فروشی ما محل خوبی نداشت. معبر عام نبود و به همین دلیل فروش خوبی هم نداشت. این مسئله سهامداران را به فکر انداخت. به خصوص یکی از آنها را. او نیز موجود شایان توجهی بود. اما در می‌گذرم. این سهامدار شریف مرتباً نگران فروش بود. عاقبت پیشنهاد کرد که مقداری جنس لوکس هم بفروشیم تا درآمد ناچیز کتاب فروشی را جبران کند. این برای من تحمل پذیر نبود. بدون تردید حاضر بودم فروشنده یک لوکس فروشی باشم، اما حاضر نبودم شمعدان شبه کریستال و کتاب شعر شاملو را یک جا بفروشم. درگیر شدیم. سخت رنجیده بودم. دلم می‌خواست تا آخر عمر کتاب فروش بمانم. آنجا را پاتوق همه بچه‌هایی کنم که مشتری واقعی کتاب هستند. یک روز ابراهیم گلستان به دیدنم آمد. ظاهراً آمده بود کتاب بخرد. گفتم که این کار را ول می‌کنم. پرسید چرا؟ برایش توضیح دادم. ظاهراً او هم مثل من فکر می‌کرد. چیزی یادم داد که شاید حالا به یاد خودش نمانده باشد. گفت به فلانی بگو به جای جنس لوکس شورت زنانه و سینه بند بیاورد توی مغازه و خودش هم پشت دکه بایستد و جنسش را بفروشد. هم کاسبی کند و هم لذت ببرد. من هم با خوشحالی تمام عین جمله ها را گذاشتم کف دست فلانی و خداحافظ. عجیب این بود که با همه پررویی آدم پرطاقتی نبودم. این دومین باری بود که گریان به خانه می آمدم. چیزی راه نفسم را می بست و تا گریه نمی کردم باز نمی شد. حتما وقتی می شنیدند می گفتند دیدی باز هم دیدی که نادر نمی تواند یک جا بند بشود؟ این پسر مریض است، عقلش کم است، به خدا عقلش کم است. آخر مگر می شود بند شد؟ آمدیم کتاب فروشی کنیم. داشتند ما را به کارهای بد وادار می کردند. از خدا به دور. در خانه را که باز کردم و وارد اتاق شدم گفتم جوانه هم تمام شد و زدم زیر گریه. تو ابن مشغله، مرد گنده با این سیبیل های از بناگوش در رفته و قد دراز و شانه های پهن، با این همه ادعا و منم زدن خجالت نمی کشی که مثل بچه های ناز پرورده و نونور گریه می کنی؟ تو که طاقتش را نداری، شجاعتش را نداری، قدرتش را نداری، غلط می کنی از این فضولی ها می کنی و قلدرم بازی از خودت در می آوری. غلط می کنی مثل دون کیشوت و عروسک های چوبی اداهای مسخره از خودت در می آوری. باشد، عیب ندارد. تو حرفت را بزن. من هم راه خودم را می روم. حسن قضیه این است که در این نوشته راجع به دوره‌های بیکاری حرفی نمیزنم و نمیخواهم بزنم. خوشا به سعادتتان. 2-3 ماه بعد از واقعه جوانه، دوام بیکاری و مشکل ادامه زندگی مرا به کاری وادار کرد که پیش از آن هرگز نکرده بودم. یک روز که این آرتیست های فیلم فارسی ژولیده و پریشان توی خیابانها قدم می زدم و پی کار می گشتم، به محلی آشنا رسیدم. این یک مؤسسه آمریکایی ایرانی بود که کارش به چاپ و مسائل چاپی مربوط می شد.
سرم را انداختم پایین و رفتم تو. مدیر مؤسسه را می شناختم. مترجم زبردستی بود. او هم مرا می شناخت. اما هرگز با هم روبرو نشده بودیم. به پیش خدمت گفتم می خواهم فلانی را ببینم. آنقدر شور بود که او هم حس کرد. آهسته گفت جایی برای استخدام نداریم. خب حق داشت. حتما روزی چند نفر مراجعه می کردند و به او هم یاد داده بودند که این جمله را بگوید. نباید به تو بر بخورد. آب دهانم را فرو دادم، یعنی خشمم را، و گفتم پدر جان، من می خواهم فلانی را ببینم. اگر آمدم پیش تو و گفتم استخدامم کن، با تیپا از اینجا بیاندازم بیرون. البته ناراحت شد، اما به روی خودش نیاورد. حتما به خودش گفت مثل کنه میماند. حالا چشمش کور می رود تو، خجالت می کشد و بر می گردد. مرا برد پیش منشی آن آقا. منشی با لحنی که مختصری زننده، مختصری بی‌ادبانه و مختصری توهین‌آمیز بود گفت چه کار دارید؟ گفتم با خودشان کار دارم. گفت میدانم، ولی من باید بدانم که چه کار دارید. گفتم به آقای رئیستان بگویید فلانی آمده شما را ببیند. اسمم این است و فامیلم این. اگر فرمودند راجع به کارم سوالی بکنید، شما هم بکنید. این یکی هم ناراحت شد. گفت حالا که وقت ندارند، هر وقت سرشان خلوت شد میگویم. و بعد از نیم ساعتی با اکراه رفت توی اتاق و با لبخندی مهربان بازگشت. بفرمایید آقای ابراهیمی، بفرمایید، خواهش میکنم، من شما رو به جا نیاوردم. گفتم آدم هایی که اهل کتاب و مطالعه نیستند مرا نمیشناسند. شما گناهی ندارید. و رفتم تو. کلی عزت و احترام. تازه داشتم میفهمیدم که چقدر خوب است آدم را بشناسند. پیش خدمت چای آورد. توی نگاهش خندیدم. بعد مدیر گفت چه کار داری؟ گفتم بیکارم، خیلی وقت است. امروز به سرم زد که بیایم شما را ببینم. فکر کردم شاید کاری داشته باشید که به من بدهید. گفت البته ما همیشه برای آدم‌هایی مثل شما کار داریم. و برای اینکه خفیفم نکرده باشد شروع کرد به حرف زدن درباره یکی از مقاله‌های من که با فلان قسمتش موافق بودم و با فلان قسمتش مخالف. و صحبتمان گل انداخت و کلی آرام شدم. روانشناسی و اینجور چیزها می دانست. در طول چند دقیقه شخصیتم را ترمیم کرد و پسم داد. بعد گفت ما برای فلان کار احتیاج به یک مسئول داریم. شما از عهده این کار برمی آیید؟ گفتم فکر می کنم. گفت باید تز بدهید. باید نظرات اصلاحیتان را بنویسید و برنامه کاریتان را مشخص کنید. بعد می نشینیم و صحبت می کنیم. قبول کردم. رفتم و دست به کار شدم. شب و روز جان کندم. کتابخانه ها و کتاب فروشی ها را به هم ریختم. آمار گرفتم. رقم و عدد درآوردم. جستجو و تحقیق کردم و بعد از چند روز با یک تز 50 صفحه‌ای برگشتم. تز را دید و خیلی خوشش آمد. گفت باید با مدیر عامل مؤسسه هم صحبت کنم. رفتم و 2-3 روز بعد برگشتم. مدیر عامل محبت کرد و به دیدنم آمد. این آقازاده همان رئیس چاپخانه‌ای بود که من سالها پیش در آن کار کرده بودم. یادتان هست؟ قول داده بودم که درباره یک برخورد مجدد با شما صحبت کنم. این همان برخورد است. این آقازاده خیلی هم رئیس بود. مرا حسابی ترساند. آمد، نشست و خیره به من نگاه کرد. سرم را انداختم پایین. من می شناختمش. او مرا نمی شناخت. چطور می توانست از میان آن همه کارگر مرا به یاد داشته باشد؟ اما گویا چیزی از من در خاطرش مانده بود. ضمن این که حرف می زد مرتباً مکث می کرد و خیره نگاهم می کرد. عاقبت گفت
من شما را می شناسم. در جایی دیدم. کجا بوده؟ گفتم والا چه می دانم. خیلی جاها ممکن است همدیگر را دیده باشیم. گفت البته، اما قانع نشد. عاقبت هم نتوانست مرا پیدا کند. گفت تز شما را با دقت خواندم. لااقل 40% قابل اجراست. برای شما یک دیپارتمنت مستقل درست می کنم تا به این کار برسید. طبق برنامه‌ای که داده اید در مرحله اول 1-2 تا کارمند هم به شما می دهم. احتمالاً 5-6 ماهی هم می فرستمتان خارج که در این زمینه بهتر مطالعه کنید. عین خبرها را با رقص و شادمانی به اطلاع زنم رساندم. این یکی دیگر دروغ نیست، باور کن. اینها خیلی از تز من خوششان آمده و من قدرت پیاده کردن آن را دارم، مطمئن باش. اما درد در این بود که او، یعنی زنم، دیگر عادت نداشت در شادی‌های گذرای من شریک باشد. میشنید و لبخند میزد. میگفت نشد که نشد، مهم نیست. میگفتم حتما میشود، این یکی رو قول میدهم. میگفت فرض کنیم این یکی هم عیبی داشت، مهم نیست، جای دیگر، کار دیگر، تو بیکار نمیمانی. مرا باور داشت، اما شغل ثابت و خوبم را باور نداشت. به آینده خوشی که شوهرش شغل و درآمد خوب و آبرومند داشته باشد فکر نمی کرد. او دیگر به اندازه من ساده‌لوح و زود باور نبود. بنابراین مجبور بودم اول به نتیجه برسم و بعد نتیجه را به اطلاعش برسانم. 2-3 روزی صرف تشریفات اداری شد و معرفی من به عنوان یک همکار تازه. 2-3 روز دیگر هم گذشت. از دیپارتمنت تازه خبری نشد. به خود می گفتم خب اینجا یک مؤسسه آمریکایی ایرانی است، حتما مراسمی دارند، باید صبر کرد. بعد یک روز آقای مدیر مرا صدا کرد و از پی کلی حرفای پرت و پلا و عجیب و غریب گفت باید مدتی زیر دست فلانی کار کنی. گفتم پس مسئله مدیریت جدید و قسمت مستقل منتفی شد؟ گفت نه، اما فعلا به دلایلی ما مجبوریم شما را بگذاریم زیر دست فلانی. مرتباً روی اصطلاح زیر دست تکیه می‌کرد. او رئیس خیلی خوبی است و کارهایی به شما یاد خواهد داد. این فلانی سابقاً نویسنده بود. بعد آمده بود توی این مؤسسه. سلسله مراتب اداری را خیلی سریع طی کرده بود و شده بود رئیس یک قسمت. کینه و نفرتی ناشناخته و بی دلیل هم نسبت به من داشت. البته خیلی هم بی علت نبود. داستانی دارد که از آن می گذرم. به هر حال در آن لحظه خاص و با آن رقص‌های شادمانه که کرده بودم نتوانستم پیشنهاد مدیر را رد کنم. چطور می توانستم برگردم به خانه و به زنم بگویم تمام شد، تمام، آن هم بعد از چند روز. گفتم برای من فرق نمی کند، کار است، با هر کس که بگویید کار می کنم. بدا به حالت. بلند شد، همراه من آمد و مرا به فلانی معرفی کرد. فلانی که توی صندلی چرخانش فرو رفته بود اصلاً نگاه هم نکرد. از مدیر تشکری کرد و مدیر هم رفت پی کارش. من ایستاده بودم. فلانی پس از چند لحظه سکوت گفت کار تو از امروز این است و این. باید مرتب بیایی و به کارت برسی. من گذشت ندارم. ابن مشغله بدبخت، بدا به حالت. گفتم البته من هم توقع گذشت ندارم، کار میکنم. و شروع کردم. 10-12 روز بعد صبح که داشتم وارد مؤسسه می شدم یکی از کارمندان مرا صدا زد و گفت آقای فلانی گفته تو دیگر حق نداری توی این مؤسسه کار کنی، مرخصی. پرسیدم دلیلش؟ گفت بیشتر از این چیزی نمیدانم، بهتر از کارت را تحویل بدهی و بروی.
خیلی مشکل بود، خیلی مشکل. رها کردن کار مشکل نبود، خبر بردن به خانه سخت بود. برای نخستین بار و آخرین بار دست از لجاج و یکدندگی برداشتم. غرور و کله شقی و استقامت همه باد هوا شد و کاری کردم بسیار کثیف. هرگز فراموش نمی کنم و هرگز تکرار نمی کنم. گفتم باید ببینمش، دلیلش برای من اهمیت دارد. گفت هر طور که صلاح می دانی. رفتم پیش فلانی. توی صندلی چرخانش فرو رفته بود. سلام کردم، جواب نداد. گفتم میروم، اما لااقل دلیلش را بگو. گفت لزومی ندارد. وقتی گفتم بیرون یعنی بیرون، بقیهش به تو مربوط نیست. خوب زد، خیلی خوب. آنطور که تا سالهای سال میتواند به این زدن بیندیشد و احساس آرامش کند. آنطور که تا سالهای سال بتواند بگوید فریاد کشیدم بیرون و صدایش در نیامد. اگر می توانستم تحسینش می کردم. او نمونه کامل یک شبه روشنفکر بود و نماینده برگزیده تمام شبه روشنفکران این ملک. و حق داشت. می ترسید که من نیز روش او را دنبال کنم و پس از چندی از آن مقام رفیع پایینش بکشم و جایش را بگیرم. حق داشت. من نیز چون او در مخاطره بودم، چون او آماده فرو رفتن، آماده سقوط و آماده پذیرش پایان. من عیسی رشته مریم بافته نبودم. ما همه کسانی بودیم که به همت تغییر خط مشی نان می‌خوردیم. زمانه ما را چنین ساخته بود و ما زمانه را چنین ساخته بودیم. او دوستانش را خوب می شناخت. هم فکران و هم مسلکانش را خوب می شناخت. آدم با تجربه‌ای بود و راه زندگیش را بر اساس تجربه های شخصی برگزیده بود. دیدم که توی خیابانها ولو هستم. نمیدانستم که کجا باید بروم و چه باید بکنم. صبح بود. صبح روشن و شفاف سنجش ارزش‌ها. صبح آزمایش و تجربه. صبح دردناک امتحان. سخت بود که صبح به آن زودی و به آن خوبی به خانه برگردم و خبر پیروزی افتخار آمیزم را چون صدای گریه بر مرده خیش به گوش همسرم برسانم. همیشه این من بودم که اعتراض می کردم و کارم را رها. این بار خود را شکسته بودم و دیگری مرا شکسته بود. فرق داشت. این دیگر نه زیبا بود و نه آرام بخش و نه ارزشمند. قهرمان بازی هم نبود. این تجربه تازه‌ای بود و همین متزلزلم کرده بود و منگو مبهوت. رفتم تا رسیدم به سازمان برنامه. داریوش آشوری آنجا بود. قضیه را برایش گفتم. ناراحت شد. او کاملا در جریان زندگی من بود. ما از روزگار نوجوانی با هم بودیم. فکر می کرد که چه کار باید بکند و مرتباً می گفت مادر عجب جانوری است این مردک پوفیوز. عاقبت به چند جا تلفن کرد و مرا فرستاد پیش مهشید امیرشاهی که آن زمان مجله شکار و طبیعت را می گرداند. رفتم. چاره‌ای نداشتم. هدفم این بود که شب با کار به خانه برگردم. دیگر قدرت نداشتم که همان داستانها را تکرار کنم. آن هم به چنان شکلی. مهشید را دیدم. زن مهربانی بود. او از رفتار فلانی تعجب نکرد. خوب می شناختش. داستانهایی درباره مشاغل متعددش گفت و دلم را خنک کرد. اما خودش کاری نداشت که به من بدهد. پرسید می توانی مقاله های انگلیسی را ترجمه کنی؟ گفتم مطمئن نیستم. هنوز این کار را نکردم. گفت
حالا یکی دو تا میدهم با خودت ببر و بعد جوابش را بده. قبول کردم و وقتی میخواستم خداحافظی کنم قول داد که برایم کاری پیدا کند. خیلی محبت داشت و صمیمی بود. از یاد نمیبرم. برگشتم پیش داریوش آشوری و ماجرا را گفتم. گفت داریوش همایون پی تو میگردد. برو روزنامه آیندگان و خودت را معرفی کن. حتما کار دارد. رفتم آیندگان و با داریوش روبرو شدم. خیلی عزت کرد و احترام گذاشت. گفت ما در همه جای روزنامه همان به تو احتیاج داریم. هر کاری که دلت میخواهد بکن. گفتم از این تعارف ها خیلی شنیدم. دقیقاً بگو که کارم چیست؟ ضمناً با هیچ کس کار نمی کنم. با هیچ کس. من تک کار می کنم. گفت توی روزنامه تک کار کردن ممکن نیست. تو برو نون را ببین و با او آشنا شو. اگر ازش خوشت نیامد کار دیگری پیدا می کنیم. رفتم و نون را دیدم و ازش بدم نیامد. بعدها سالها بعد از او بدم آمد. آن هم نه به علت نوع رفتارش با من و دیگران، به علت درماندگی و ذلت بیش از حد خودش. درباره او بعدها باز هم سخن خواهم گفت. ما چند سال بعد در جای دیگر همکار شدیم. غروب به خانه برگشتم و به همسرم گفتم کارم را عوض کردم. کار بهتری توی آیندگان پیدا کردم. گفت بچه ها راجع به آیندگان حرفای بدی میزنند. گفتم ممکن است اما مهم نیست. من باید درست باشم و درست کار کنم و درست بنویسم. همه جای ایران آیندگان است. هیچ جا بهتر از آیندگان نیست و بدتر هم نیست. گفت نمی ترسی از اینکه جنجال راه بیندازند و مثلا بایکوتت کنند؟ گفتم ابداً. من در صورتی که راهم را درست بروم از قضاوت هیچ کس نمی ترسم. به خصوص قضاوت روشنفکران بدل که دلشان لک زده برای سقوط دیگران و چهارچشمی می پایند تا بهانه‌ای و مستمسکی پیدا کنند و آبروریزی راه بیندازند. آنها دو جور آدم راضیشان می کند. آنها که شهید می شوند و آنها که سقوط می کنند و اگر نتوانند دیگران را در یکی از این دو قالب جای بدهند ناگزیرند که به کلک و نیرنگ و حق بازی متوسل بشوند. به گمان من اگر تو کارت را شرافتمندانه و با در نظر گرفتن مجموعه‌ای از معیارهای انسانی و اخلاقی انجام بدهی هیچ فرقی نمی کند که در آیندگان باشی یا کیهان یا اطلاعات یا سازمان آب و برق یا فلان شرکت خیلی خیلی خصوصی و یا حتی نقاش باشی و کنج اتاقت کار کنی یا شاعر باشی و بالای کوههای بلند شعرت را بگویی. در همه حال وابسته‌ای به نظام موجود که یا باید درستش کنی و یا باید قبولش داشته باشی. این نمایش متقلبانه آزادمنشی که بله من نان دولت را میخورم و با دولت کار نمی کنم از خنک‌ترین و پوچ‌ترین نمایش هایی است که در این چند ساله توی مملکت ما راه انداختند. این رنگ کردن مردم است که ما در بن قضیه بدانیم که فی‌المثل فلان شرکت خیلی خیلی خصوصی آب نبات سازی تابع بیچون و چرای خواستهای دولت است، اما توی کافه ها و دیگر هتل ها بنشینیم و بگوییم بله فلانی رفت توی دستگاه اما من با رنج و زحمت مستقل کار میکنم. استقلال فقط به روح مربوط است، البته با در نظر گرفتن شرایط. یادت باشد که حکم کلی صادر نمی کنم. اگر روح تو، درون تو و قلب تو به چیزی متعالی و اخلاقی وابسته است و نه به مسائل آلوده معیوب، تو سالم و مستقل و آزادمنشی. اما اگر در بهشت خدا هم مزورانه
در پی ارضای تمایلات سوداگرانه خودت باشی، حتی اگر پیراهن خونالود قدیسان را به تن کنی، چیزی نیستی که نیستی. شب رفتیم به دیدن بچه‌های طرفه که منزل مهرداد صمدی جمع بودند. داستان فلانی را تعریف کردم. شاید با این کارم خودم را شکنجه می دادم و آرامش می بخشیدم. همه گرفتار بهت و حیرت شدند. نه از رفتار فلانی، از حقارت و درماندگی من. آنها توقع آن همه افتادگی و ذلت را از من نداشتند. می دیدند که به تن نازک این بادکنک شهامت و ایستادگی سوزنی فرو شده است. مهرداد گفت: و تو نزدیش؟ گفتم: نتوانستم. گفت: خاک بر سرت کنند مردک احمق ابله. پس آن همه دونکی شد بازی ها و منم زدن هایت چه شد؟ گفتم: یک لحظه غافلگیر کننده بود، درماندم. گفت: ارزش آدم ها را همین لحظه های غافلگیر کننده آشکار می کند. مهرداد و دیگران تا پایان شب دست از سرم بر نداشتند. برگردان حرفهایشان این بود که نزدیش؟ ای بی ارزه پوشالی، آخر چطور تحمل کردی و نزدیش؟ و مهرداد که کمی هم لول بود قدم میزد و به آهنگ درویشی میخواند: آنکه شیران را کند روبه مزاج، احتیاج است، احتیاج است، احتیاج. و توی چشمهای من نگاه میکرد و سرش را تکان میداد. بیچاره بدبخت. و چنین شد که ابن مشغله دانست اگر محاکمه‌ای به قصد محکوم کردن انسان وجود داشته باشد، محاکمه‌ای است که روح انسان آن محکومیت را باور داشته باشد و بپذیرد. تنها در این صورت است که سخنهای دیگران، اشاره‌های دیگران، نیش و کنایه‌های دیگران و هر حرکت نادیدنی دیگران، چه با خبث طینت آمیخته باشد و چه صادقانه باشد، جای واقعی خود را در قلب و مغز می‌یابد و زخم دردناک خود را می‌زند.